بخریم تیره اون ریزی از سرا ملو Oradan bir tane tanki bir dağ. اعتمادی نیست چقدر این هم داشتی؟ این هم داشتی؟ خیلی وقت بود که دیگه از این قرصا مصرف نکردم و امشب بود بارم. سلام دوستان، امیدوارم حالا تا این موقع اوقات خوشی رو بعد از مدت ها بریم به سبزات خالتی. دوتا از ولاگرهای بسیار مشهور منطقه سردشت. حالتون سره؟ سلام علیکم. بعد دیگه او نیسته اون همیتونه هدری دن باشه سازا وضعی که سازا وضعی که اون ادبی به قبول سازا یه قهوه چند کافه این بزن خوب کنید اون نداری دیسی اونو این بخریم تیره اون ریزی از سرا ملو Oradan bir tane tanki bir dağ. جانم عزیزم رو چشم قهوه از کوری یوری صدا؟ از بنده نه کو چشمن کشور آفریقای جنوبی خدمت دوست عزیزم آقای دست دادم کنی مانیتور راستی قبلا بهتری کردی نش میگه ظرفی نه تو بوم به فیلمی گری کردی جانم خب بریم به دیدن سروش ببینیم حال دخترش بهتر شده یا نه. حالا بعد از خوردن نب واقعا آدمای بزرگم دچار مشکل میشن چه برسه به این که دختر بچه 2-3 ساله باشه. هدلی کنی اینم زیادی تازه تخته یاشتر رو بین؟ بعد این خواه اندازه پالیت بی؟ یه دن یک منظر یه مدنیه پالیت
دلوی او دلوی اصلا چی هست نه برو نه ایده دیگه چی خواهم این تخته چی بلندترش کن یا پوترش کن سی تخته شوهر کن به این اعتمادی نیست چقدر خاطر هستش روی ها اتفاقا خیلی ماچه داشت مالت هم؟ شب کن یکم براش برد این وید راش بردی بیشتر فاصلهش خوبه یا زیاده بود؟ خوبه این هم دومه تنسیب شکل همطره کرداش ما از خبری اصلاش ربرم نم صرف نانم یک کمی دوناش هم میریم در نه زیاد یکم داره نخواه یکی بپره خواه بزنیم رو سوش نظرمون یه نه اگر ردیفی بتینیشه بهتر کویشه؟ ستونه؟ یعنی چه تویش بشیرده من؟ یا ایتونه بنیشه دو تا ایتونه بنی اش اعتمادی نمیتونه ماش معلوم من خواه زور برسلش فقط تخت خالی رسل بازم نه خاک رسلش نه سیمان رسلش تختش که نوسته تخت ایزی برم از این تا تینای چوی یاد خیلی
شوک اینا دست نه آره نبرم بابا تا اینه برم خوش کن همین که دستای جفتی میخوام ببینیم نه خوش نه خوش دارم الو خب بمونم کوری بیا اصلا بدین هر داره زیر این بار مطمئن اینا باز سپال دیوی بگیم چه خبر آن؟ ها؟ یاد دستی گیر یاد میگیرم نواز کنو خیلی میتو زیاد میخواستی تو دست داری؟ اوه ده سبب بریم بکوره بابا بریم تمام تفید روز یاته سلام حتما رو چه بیاره کوره یاسنا دلفینه بگیری دونو می؟ چه تا دلوین؟ بیا میریم خب بیا دلفین بابا چی اصلا بده ها؟ چی بده چی که برام؟ حالا چی خب دیگه اونجا خب تمام شد خمسه دلفین بابا دست بابا. با سیده بابا تینایت نگاه دنه زخم بگیری دوباره زیش بیمارستان شده نمیشه از یه طرف بسیاری اذیت میکنه از یه طرف یه جریان اتفاق است دیگه بدجور است سایانس که همسایه دوار 26 27 سالش
خان منطقه اصفهان عمر به عنوان زن دوم بسون. زن دوم چند سالشه؟ یاکو؟ یاکو به نظر چند سال؟ والا خیلی چمونی منطقه مدیره میسه بالای 50-60 سالشه. فکر کنم 70 این سیسه؟ چون یه دوتا خواستگار رو بیستی دوار بهوش خواست باشه شیعش نه آقا فلان نه دوست دارم با فلانی موافقت نک بهوش موافقت نک آقا میخوام مثلا شیکنی و علی شی نکو ولی شی و علی هم نکو دوار هم شی دوار الان 7-8 سالونه بهوشه هرچی خواستگارم ما بیاد شیعشون میکنه کسی بهوش یکی چون مثلا بگرم شی و فلانی کو نکردی خواستگار ختم قبول نکردم بیاد کشمت یا نباشی که نیز برنگشین الان بعد 7-8 سال که از اون جریان گذشته میگه آقا مثلا میدوره نیترم منطقه خواهم برمشی در صورتی که خواستگار داره بگه خواهم بپرسنش برای جایی که بیاد مشخص نه حالا یه شرایط مالی هم این وسط وجود داره یه شرایط مالی هم وجود جمعه یعنی فیل داشتون؟ میگم شرایط مالیش خوبه میگم فیل داشتون طرفی که مثلا 70 سال چی خوابه 28 ساله اینه بسونه شرایط مالیش خوبه هی یعنی سیسی میگه که میخوام پیشی کنی خود خدمی منطقه تعصبی منطقه نشناسی اولی ازدواجی هم نیستی که اینطور اولیش نیستی آخرش هم نیست این اصلش ادوار این منطقه خیلی چند خرد هم خونه دار توقع نیست توقع نه همش هم خانه دار همش هم خونه داری بده رو زینش ایسه پیره نیتره باش مراقبت بیاته همون زنش مسنه خواهی نه به عنوان کنیز بوده به عنوان هرچی خواب بوده نه از ازدواج اجباری از خودکشی خاطر ازدواج اجباری منطقه اصلا واویلا اینش اون سال واویلا بود بالاخره همین ازدواج اجباری و مجبوری و چند نفر کشته بود بغله 6 ماموری چوبخش کشت دو عبادینش کشت کشت واقعا میتونم امروز بیه که اومد داخل واتساپ این سال هم پرس واقعا حس هم چون جایی هم رخ داد هم یه چسب کاری را بندم اینو چوی داد خطم نمیخواد چی ما خدا هم سطح هم موی حالو تشیدم نمید ولی خب بیشتر روزایش بیکام شما من هفته دیده با 3 بار دارم ما هم یه ساعت باز بقیهش کلده هم بیکام اون مغازه بزن مغازه خود کلند مایی یا خیلی زمان برای سرکارت هم معلومی هم چی کنی؟ داشته بوش؟ داشته بوشم کاف شاپ بود گیم نتی خوبه ولی بعض شغل هم مثل مغازداری ولی هزینه سنگینه مغازداری با خیلی بسید داشته باشه یه مغازه بزن همینه سنگینه بیلیارده کنیم یاسنا چی پشت ماشین ببینی بسای آسون نمیه زیاد چقدر سنه چقدر کمری چقدر پشت ماشین صبح دادم اون موقع همونجا واسه به ما خدا چشه آه
دلسا همون بیرو عزیزم دلسا آقا من بعض شغله نمیدونم چطور به کار بودیم باید باز خود بیشتر بده کاره مطمئنم خود بیشتر از اشتباه چون سر ماشین ایسته اشتباه چون ماشین ایسته زن ماشین خیلی برای ماشین قلبی از اشتباه شو اومده تحت فشار ما خستش کن یه دو سه بیدو علی اوی این هم داشتی؟ ها؟ این هم داشتی؟ رامه الیاس الیاس تو الیاس همون؟ الیاس الیاس تو بقید دایی سهم باشه؟ یو فکر نم الیاس باشی یا یکی دیمونه الیاس دایی نفیم؟ بیا بقید بیا همون بیا بیا سلام زون باقی بسیار الیاس رفتی؟ چی کنی تو؟ الیاس چی دایی؟ بیا دایی بیا آمونه از آن چی که بوسش کردی سویده نزدیمی نه چه تاون؟ چه تی؟ بیا گوش tu. چیه؟ jasno. Jasno ببینم برو تو بیا گرم شو بیره بدن هوا سرده بادیا سرمایه کرده بده دیمین بسا بله چه خرسی رو مت گشت یشه اویا گرم عضو کوچیک خانواده و آزان رو؟ من زندانی خاکی آزمایی که بخوان درست کنم جریانه در بحثه سوگی بود حاضی هم در سنت رو بودی کنی نه تا حالا بوگیش نمیگی نه مردم نه مایلی داخل زندان بیشتری بدون الان 5-6 ماه کنم آقا بری جریان را زندان تا نه که نرسی ملاقاتی رفت رفته؟ یه 2 بار فکر کنم بودش میری همه مدت بریم آبی راه شیر بشون نماشت با رنگ آبی بشون شیر شده؟ بیمون خراب بود Você já não.
منم بیشه نمیدونم شد ما قربونه آره قربونه بیا. عزیز قربون قربونه خیلی با طرف بزنم موقع شوم خیلی نه دوستش. دوستش نکاده ببره خدا زانه خود تار کنم انشالله اشتر بکن برم حالا نفسی که بیا مالش قربون تو ازم خوش شما بو از دارک آدم مزافر بودی عزیزم درکنه خیلی وقت بود که دیگه از این قرصا مصرف نکردم و امشب دوباره مجبور شدم از اون مصرف کنم. سلام دوستان، امیدوارم حالا تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشی. و بعد از مدت‌ها دوباره مجبور شدم از قرصای ضد افسردگی استفاده کنم با خاطر حالا قضایی که پیش اومده و نمیتونم اونها رو بیان کنم. و اینکه حالا وقتی با سوش حرف میزدم متوجه شدم یکی از دخترای منطقه سردشت به اجبار میخواد با یک پیرمرد اهل استان اصفهان ازدواج کنه. این اولین یا آخرین دختری نیست که به این سرنوشت شوم دوچار میشه یا دوچار شده. خیلی از این دخترای منطقه وقتی سنشون بالا میره متاسفانه به خاطر عقاید فاسد و غلط دخترای خودشون رو دو دستی پرت میکنن تو آتیش. فکر میکنن حتما باید یک دختر ازدواج کنه، حتی اگر فرد مقابل یک پیرمرد باشه. خیلی از دخترای این منطقه متاسفانه به خاطر همین عقاید زندگی و آیندهشون رو باختن. وقتی این دخترها با اون پیرمردها حالا ازدواج میکنن نهایتا تا 2 یا 3 سال با اون طرف مقابل میتونن زندگی کنن، چون اون طرف مقابل به خاطر بیماریش که داره از دنیا میره و فرزندان اون پیرمرد بیشتر به خاطر همین بیماری پدرشون مایل به انجام این ازدواج شدن که بتونه از پدرشون مراقبت و نگهداری کنه. دخترای روستایی نسبت به حالا دختران شهری البته همشون رو ذکر نمی کنم، من منظورم همه دخترای شهری نیست، ولی اکثر اونها نسبت به دختران روستا خانه‌داری کمتری بلدن و مهارت کمتری در آشپزی یا پرستاری از دیگران دارن و به خاطر مشغله های کاری که دارن نمیتونن از پدر یا مادر مریضشون نگهداری کنن. تعدادی از اونها پدرشون رو یا مادرشون رو به خانه سالمندان میبرن و تعدادی از اونها متاسفانه به خاطر اینکه خودشون راحت باشن و از کار و شغلشون فاصله نگیرن یک دختر دیگه رو بدبخت میکنن. وقتی حالا اون پیرمرد از دنیا میره
اون دختر وسایلش رو برمیداره و به خونه پدرش برمیگرده بدون اینکه مهری بهش تعلق بگیره یا ارثی به اون بده. حالا چند تا از دخترای منطقه هم هستن که چندین بار همین کار باشون انجام شده و فکر میکنن دختر یک کالاست که میشه اونو معامله کرد. کاش این عقاید از بین بره. قبلا هم گفتم هیچ امیدی به تغییر فرهنگ منطقه سردش و دود را نداره. داخل هر خونه‌ای دانشجو هست، داخل هر خونه‌ای یک فرد تحصیل کرده‌ای وجود داره، ولی متاسفانه همون افراد تحصیل کرده مثل افراد قدیم فکر میکنن و تعصبات قدیم رو همچنان حمل میکنن. من قبلا فکر میکردم اگر حالا پیرمردهای منطقه از بین برن بمیرن، صلح و سازش بین منطقه بین طایفه ها بیشتر میشه، ولی خب اشتباه فکر میکردم و در اصل این روزها عامل اصلی درگیری ها همین افراد جوان هست. از کسایی که تحصیل کرده هستن واقعا بیشتر انتظار داشتم که حداقل یک ذره فرهنگ منطقه رو تغییر بدن. متاسفانه این کار شدنی نیست. واقعا به این فشار وارد میشه وقتی میبینم هم آب منطقه خودمون رو به استان اصفهان میبرم و هم این که دخترمون رو به عنوان یک کالا در نظر میگیرم. خب البته همه اینا تقصیر مردم اصفهان نیستن، به خاطر تقصیر کار اصلی مردم همین منطقه هستش که نمیتونیم از حق خودمون دفاع کنیم و نمیتونیم با عقاید مزخرف منطقه برخورد کنیم و اونها رو واسه همیشه دور بندازیم. میدونم چی بگم. خب خیالم برسیم به حالا اتفاقاتی که گذشته. چند نفری دارن از من تقلیم میکنن و سعی میکنن مثل من فیلم برداری کنن که من واقعا هیچ اشکالی نمیبینم و دوست دارم افراد بیشتری باشن که فرهنگ ایران رو به افراد دیگه توضیح بدن و ایران واقعی رو نشون بدن. ولی خب ایراداتی دارن، این که چیزهایی رو که فقط شنیدن رو بیان میکنن
قبل از حرف زدن تغییر صورت نمیگیره. امیدوارم که این مشکل چه دارن رو هم حل کنن. خب حالا و اینکه تعدادی از کامنت ها رو که من خوندم متوجه شدم از زنویس ویدیوها ایراد گرفتین و مشکل داره. خب همونطور که میدونید دختری که زنویس من رو میزنه متاسفانه مدتی هستش و وضعیت جسمانی خوبی نداره و علاوه بر این که زنویس کانال رو بر عهده گرفته در بیمارستان هم مشغول به کار شده و همین باعث شده که از کیفیت زنویس ها کاسته بشه. باهاش تماس گرفتم و این نکته رو بهش یادآوری کردم و به احتمال زیاد فردا، یعنی همین ویدیو، آخرین ویدیویی باشه که این دختر خانم واسه من زنویس میکنه و بابت این مدت که با من همکاری کرده رو ازش تشکر میکنم و امیدوارم که مابقی زندگیش موفق و سربلند باشه و امیدوارم با هر کسی دیگه که میخواد همکاری کنه در کارش موفق باشه. ولی خب احتمال 100% وجود نداره، ولی احتمال 90% به بالا احتمالا با اون خانم دیگه قطع همکاری کنه، چون واقعا دوست ندارم دیگه اذیت بشه. امیدوارم هر کجایتان هستید در هر کشوری زندگی میکنید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته